در این شماره از بسته اخبار بین‌الملل ایسنا با هم خبرهایی از آخرین تحولات افغانستان، بیم و امیدها درباره برجام، وخیم‌تر شدن وضعیت مردم زلزله زده هایتی و چند خبر دیگر را مرور می‌کنیم. آخرین اخبار کووید 19 در جهان. تا بعد از ظهر شنبه 3 مرداد شمار مبتلایان و قربانیان کرونا در جهان به ترتیب به 211,700,000 نفر و 4,430,000 نفر نزدیک شد. تا کنون حدود 189,400,000 نفر از این بیماری بهبود یافتند. شمار مبتلایان روزانه آمریکا در حالی از مرز 150,000 نفر عبور کرده که این کشور بار دیگر در حال ثبت بیش از 1,000 فوتی در هر روز است. همزمان با موج سهمگین کرونا در مکزیک، شمار فوتی‌های این کشور نیز در حال نزدیک شدن به روزانه 1,000 نفر است. در سوی دیگر جهان هم گسترش گونه دلتا در استرالیا یکی از بدترین شیوع‌های کووید 19 در این کشور را رقم زده است. افزایش نسبی مبتلایان در نیوزلند نیز باعث آغاز دوباره قرنطینه‌های سختگیرانه در این کشور شده است. همچنین ترکیه طی هفته‌های اخیر با افزایش موارد ابتلا روبرو شده و روزانه بیش از 200 فوتی را ثبت می‌کند. ژاپن نیز همچنان با افزایش بی سابقه مبتلایان جدید خود روبروست. سازمان بهداشت جهانی نیز اعلام کرد با وجود گستردگی شیوع کرونا در این کشور میزان واکسیناسیون کم است. تازه ترین تحولات افغانستان بعد از تسلط طالبان. همزمان با ادامه تخلیه هزاران نفر از اتباع افغانستان و کشورهای خارجی از طریق فرودگاه بین‌المللی کابل، برخی گزارش‌ها از جستجوی خانه به خانه طالبان برای دستگیری مخالفان حکایت دارد. سازمان عفو بین‌الملل در گزارش تازه خود طالبان را به شکنجه و کشتن 9 مرد هزاره افغانستانی در بازه زمانی 4 تا 6 ژانویه متهم کرده است. با این حال این گروه اعلام کرده نسبت به اعمال خود مسئول است و به تحقیق درباره گزارش‌های مربوط به انتقام‌جویی و قساوت نیروهای طالبان خواهد پرداخت. طالبان همچنین اعلام کرده است که طی چند هفته آینده چارچوب دولت جدید مشخص خواهد شد. حشمت غنی برادر رئیس جمهوری فراری افغانستان نیز با طالبان بیعت کرده است. طبق اعلام یکی از مقامات ناتو، از زمان سقوط افغانستان به دست طالبان بیش از 18,000 نفر از فرودگاه کابل تخلیه شدند. از سوی دیگر، در ادامه واکنش‌های داخلی در آمریکا به خروج این کشور از افغانستان، نظرسنجی خبرگزاری آسوشییتد پرس و مرکز ملی بررسی افکار عمومی NORC نشان می‌دهد 62% آمریکایی‌ها مخالف آغاز جنگ در افغانستان بودند. ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه نیز در یک کنفرانس مطبوعاتی با آنگلا مرکل صدر اعظم آلمان گفت که نمیتوان عملیات نظامی آمریکا در افغانستان را موفقیت‌آمیز نامید. دبیر کل سازمان ملل نیز از آمادگی خود برای گفتگو با رهبران طالبان خبر داده است. نخست وزیر انگلیس هم اعلام کرده است در صورت لزوم با طالبان همکاری می‌کند. افزایش بیم و امیدها درباره مذاکرات برجام. رابرت مالی نماینده ویژه آمریکا در امور ایران با اعلام آنچه که عدم مشارکت از سوی ایران عنوان شده گفت احیای برجام و موفقیت یا عدم موفقیت آن یک علامت سوال بزرگ است. میخائیل اولیانوف نماینده روسیه در سازمان‌های بین‌المللی در واکنش به اظهارات رابرت مالی اعلام کرد مذاکرات وین به زودی از سر گرفته می‌شود و بر واقعی بودن شانس احیای برجام تاکید کرد. پیشتر وزرای خارجه بریتانیا، آلمان و فرانسه در روز پنجشنبه با انتشار بیانیه ای اقدام ایران در تولید اورانیوم فلزی با غنای 60% و افزایش چشمگیر ظرفیت تولید اورانیوم تا سقف 60% را محکوم کرده بودند. وخیم‌تر شدن اوضاع مردم زلزله زده هایتی. تعداد قربانیان زلزله 7.2 ریشتری اخیر در هایتی به 2189 نفر افزایش یافته است. هایتی که فقیرترین کشور آمریکای شمالی و جنوبی محسوب می شود همکنون نیاز فوری به دارو و غذا دارد. با وجود بارش باران بسیاری از مردم به دلیل ترس از وقوع پس لرزه های ویرانگر تصمیم گرفتند در خارج از خانه های خود زندگی کنند. این زمین لرزه باعث مجروحیت بیش از 12,000 نفر از مردم این کشور شد و 53,000 خانه را به طور کامل ویران کرد. واکنش ها به حمله اخیر رژیم صهیونیستی به سوریه. پس از حملات شامگاه پنجشنبه اسرائیل به سوریه از طریق حریم هوایی لبنان، نخست وزیر دولت موقت لبنان از وزیر خارجه این کشور خواست از اسرائیل به دلیل نقض حاکمیت این کشور به سازمان ملل شکایت کند. جنبش حماس نیز با محکومیت این حمله اعلام کرد باید با این رفتار متجاوزانه مقابله کرد و به آن پایان داد.
رژیم صهیونیستی از جنوب شرقی بیروت به اماکنی در شهرهای دمشق و حمص حمله کرده بود. طبق گزارش‌ها پدافند هوایی ارتش سوریه توانسته حمله جنگنده‌های اسرائیلی را دفع و اکثر آنها را سرنگون کند. هشدار آمریکا درباره گرسنگی قریب الوقوع در اتیوپی. آژانس توسعه بین‌المللی آمریکا دولت اتیوپی را مقصر کمبود کمک‌های بشردوستانه در منطقه تیگرای اعلام کرد. این آژانس ضمن هشدار درباره اینکه برای نخستین بار ذخیره کمک‌های غذایی برای مردم تیگرای در این هفته به پایان می‌رسد، دولت اتیوپی را به مسدود کردن دسترسی‌ها به تیگرای متهم کرد. به دلیل درگیری میان نیروهای دولتی و شورشیان، صدها هزار نفر از مردم تیگرای در خطر قحطی و گرسنگی قرار دارند.